جوانان عزیز تا 2 شب مشغول بازی ها هستند. بازی جدیدی که وارد جامعه کردن، دوستا برای من گفتن به نام پابجی یک بازی است. من نمیدانم چگونه بازی می شود، فقط یکی از دوستا شرحش را این گونه داد. خیلی دل من می سوزد برای جوانها. نمیخوام جوانهای خود را این گونه ببینم. شما ثروتید، شما را دوست ندارم این گونه از دست بدهیم. بازی پابجی مقداری که این بازی را سیر می کند و تیر می کند، وقتی می خواهد کسب امتیاز بکند باید سربازانش، کسی که بازی می کند، بر پیش یک بت سجده بکند تا اینکه این مرحله را طی بکند. سبحان الله، پیش یک بت سر بگذاره. وسیله میشی تا اینکه اون اسباب بازی که جاسازی کردن داخل گوشی من و تو بر پیش بت سر بگذاره و سجده بکنه تا کسب امتیاز بکنی. بعد جوان ما تا 2 شب، حتی شبات تا صبح، جوان ما مشغول بازی پابجی هست. چگونه از این جوان ها فخرالدین های رازی سر بالا بکنند؟ چگونه از این جوان ها امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سر بالا بکند، امام غزالی ها سر بالا بکند، خواجه عبدالله انصاری ها سر بالا بکند، فخرالدین های رازی سر بالا بکند، عبدالرحمن جامی سر بالا بکند. دشمن نمیخواهد که فکر و اندیشه جوان افغان جهان المتحول بسازد. دشمن میخواد که جوان افغانی مشغول بازی های پوچ و سرگرمی های پوچ باشد. جوان عزیز، در ابتدای صحبت ذکر کردم یک میموری کتابخانه ها را جا میگیرد. عقل بشر این میموری را ساخته. عقل بشر، عقل تو بالاتر از اون میموری هایی است که کتابخانه ها را جا میدهد. عقل توست. اندیشه و حافظه خود را چرا صرف کارهای بیهوده میکنی؟ من تو را دوست دارم، والله العظیم دوست دارم. وقت خود را مشغول کن به کارهای مثبت. محصلین گرامی، مطالعه بکنید، تحقیق بکنید، دانشمند بشوید، دانش خود را گسترش بدهید. درسته دانش دینی رأس همه امور ما هست، استثناء وجود نداره. هر کس باید حلال و حرام را بداند. اونهایی که سایر برنامه ها و دانش ها را میخوانند، اگر طبیب، اگر انجینیر، اگر حقوقدان، اگر اقتصاددان و امثالهم، همه باید دانش خود را گسترش بدیم. متفکر، اندیشمند کسی بشیم که فردا در جامعه اسلامی، در تمام جهان اسلام نام من و تو گرفته شود. حداقل دعای خیری به حق من و تو بکنن. وقت قضا نمی کند بیشتر شرح بدم. امیدوارم پدران بزرگوار، مسئولین خانواده ها، پدران، مادران، شما خیلی مسئولیت داریم. نگذاریم اوقات جوانان ما صرف بازی ها، سرگرمی ها، تفریح ها و حتی فضای مجازی و رسانه ها بیش از حد شود که جوانان ما از تحصیل خود، از دانش خود عقب بمانند.